رحیم چطوری؟ چرا دانشگاه نمی‌اومدی؟ به خاطر تو. به خاطر من؟ آره، چون با کلی عشق برات تولد گرفتم، اما تو با نیومدنت آبرو و حیثیت منو بردی و سکه یه پولم کردی. واقعا متاسفم. راستش من اون روز خیلی خسته و کلافه بودم. نباید اونطوری باهات حرف میزدم، میدونم. اشکالی نداره. حالا خوبی؟ خب باشه، باید باهات حرف بزنم. بریم کافه بشینی؟ نه اگه بریم اونجا خیلی دیرم میشه. راستش من با یه نفر قرار دارم. بگو، همینجا میشنوم. اینجوری نه رحیم، میشینیم و آروم حرف میزنیم. راستش میخواستم بگم که خب بگو، من همینجا گوش میدم. بیا بریم حرف بزنیم. اما فریده، من راستش باید برم یه جایی. فردا با هم میریم کافه، باشه؟ پس من منتظرتم. خیلی خوب، فردا میبینمت. باشه. فعلا.